اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دایره سفر رسمی به ایتالیا در شهر ریم مدیر کلی سازمان آذوقه‌واری و کشاورزی سازمان ملل متحد چو دانیایی را به حضور پذیرفتند. در ملاقات مسائل همکاری با این نهاد سازمان ملل متحد در سمت رشد ساحه کشاورزی بررسی گردید. از همکاری مفید با سازمان آذوقه‌واری و کشاورزی قناعتمندی ظاهر کرده شد. اظهار اطمینان کرده شد که با تلاش روزافزون جانب‌ها در آینده نیز رشد همکاری با تطبیق باز هم با برابر اصلاحات کشاورزی در جمهوری تاجیکستان عملی سازی یکی از هدف‌های استراتژی تامین امنیت آذوقه‌واری و در مجموع به هدف‌های رشد استوار مساعدت خواهد نمود. تاکید شد که بهبود بخشیدن و ثمراناکی ساحه کشاورزی و تحکیم رشد استوار این بخش عامل مهمی بلند برداشتن نیکواحوالی مردم دهات است. جانب‌ها آمادگی خود را برای ادامه رابطه‌ها جهت بهسازی استفاده زمین‌های کارم، پیشگیری از خرابشوی آنها و به استفاده دادن زمین‌های نو ابراز داشتند. در دایره پیشبرد سیاست انکشاف اقتصادی سبز تاجیکستان، واردات تکنولوژی‌های نهادپروری بهره برقرار نمودن جنگلزار، حفظ جنگل و بوته‌زار از ایرازیا و شستشوی زمین‌ها ضرور شمرده شد. طور ذکر گردید حالا میان گروه کاری تاجیکستان و سازمان آذوقه‌واری و کشاورزی نزد سازمان ملل متحد برای وارد نمودن چندی از منطقه‌ها و محصولات کشاورزی کشور ما با نظام میراث کشاورزی دارای اهمیت جهانی همکاری براه مانده شده است و آینده نزدیک باید ثمره‌های نخستین این کاری مشترک اعلان گردد. در دایره سفر رسمی به جمهوری ایتالیا اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در قرارگاه سازمان آذوقه و کشاورزی سازمان ملل متحد در شهر ریم در مراسم معرفی نوهای تاجیکی زردآلو، انگور و خشک میوه تاجیکستان اشتراک کردند. اطلاع داده شد که زردآلو همچون درخت میوه دهنده تاریخ زیاده از 4000 ساله داشته. از روی عقیده عالمان حدود تاجیکستان یکی از منطقه‌های پیدایش آن اعتراف گردیده است. زردآلو اهمیت مهم اقتصادی و غذایی و طبابتی دارد. ترکیب بوی کیمیایی میوه و دانک زردآلو سبب شده است که آن همچون غذای پرهیزی اعتراف گردد. از روی معلومات آماری در 10 سالهای اخیر در سراسر عالم میدان باغات زردآلو و استحصال میوه آن افزایش می‌یابد. شرایط و اقلیمی منطقه‌های تاجیکستان برای پرورش زردآلو مطابق است. در تاجیکستان 64000 گکتار باغات زردآلو بنیاد گردیده است که از آن 50000 گکتارش را باغ‌های حاصل دهنده تشکیل می‌دهد. ضمن معرفی درخت زردآلو و میوه‌های تر و خشک آن اطلاع داده شد که همساله جمهوری تا 90000 تن خشک میوه صادرات می‌نماید که بیشتر آن را میوه خشک زردآلو تشکیل می‌دهد. همین طور تاجیکستان در قطار دولت‌های اساسی استحصال کننده زردآلو می‌ایستد. باید گفت که تنها در 3 ماه اول سال 2024 از تاجیکستان بار اول به جمهوری ایتالیا 66 تن زردآلوی خشک صادر شده است. تأکید گردید که حکومت جمهوری تاجیکستان با سازمان آذوقه و کشاورزی سازمان ملل متحد همکاری پرثمر دارد. در نتیجه رابطه سودمند یکچند نوهای زردآلو به کشور ما وارد گردیده است. در آخر مراسم به خاطر تحکیم همکاری به رهبریت سازمان آذوقه و کشاورزی سازمان ملل متحد نمونه‌ها از نهال‌های نوهای گوناگون زردآلو و انگور تاجیکی تقدیم کرده شد. در دایره سفر رسمی به جمهوری ایتالیا اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر ریم با نمایندگان تاجیکان مقیم جمهوری ایتالیا از جمله دانشجویان تاجیک و کارمندان تشکیلات و سازمان‌های بانفوذ واقع در این کشور ملاقاتی صمیمی دایر کردند. ضمن واخوری سرور دولت محترم امامعلی رحمان نخست از حال و احوال شرایط تحصیل و کارشان پرسان شدند. پرزیدنت کشور دایر به دستگیری و همکاری‌های روزافزون حکومت جمهوری تاجیکستان برای بهسازی شرایط بودوباش همداران برون‌مرزی به خصوص جوانان که به آموزش علم و هنر در خارج کشور مشغولند اندیشه‌های جالب بیان کردند. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان دانستن زبان‌های خارجی و از خود کردن نازکی‌های تکنیک و تکنولوژی معاصر را امر ضروری نامیدند. تأکید گردید که در دایره سیاست خارجی حکومت کشور و همکاری با کل جهان همساله برای ادامه تحصیل جوانان کوتاها و برای مهاجران کاری سندهای مهمی تنظیم کننده بودوباش آنها تهیه و قبول می‌گردد. در رفت ملاقات پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همچنین اید به وضع مرکب و زود تغییر یابنده جهانی اندیشه‌رانی کرده جوانان را به هوشیاری و زیرکی و دوست داشتن وطن دعوت نمودند.